ارون اورت یه دختر باکره 25 ساله است که مدتیه تو آسایشگاه سالمندان مشغول به کار شده. به تازگی یه دختر 25 ساله هم به اسم توری مینیک به پرستارای شیفت شب اضافه شده. ارون تو همون نگاه اول به توری دلش لرزید و برای اولین بار تو عمرش عاشق شد. اون تا همین چند وقت پیش نمیدونست که همجنسگراست و کششی به مردا نداره. اون تو یه کامنت علاقهشو به توری ابراز کرد و توری هم پیشنهادشو پذیرفت و اینطور شد که عاشقونه اونا شروع شد. اوضاع وقتی بد شد که سر و کله نامزد سابق توری پیدا شد و با اومدنش همه چیزو خراب کرد. جروم، پنسیلوانیا. جروم یه شهر کوچیک و سنتی تو ایالت پنسیلوانیا است که در حدود 1000 نفر جمعیت داره. ارون اورت یه دختر 25 ساله بود که دقیقاً تو همین شهر رو تو یه خانواده کاملاً مذهبی و منضبط بزرگ شد. تمام خوشحالی و افتخار پاتریشیا مادر ارون این بود که دخترش اهل کلیساست. این که دخترش تمام آداب مذهب رو به جا میاره و تمام فعالیت‌های اجتماعیش خلاصه میشه تو برنامه‌های کلیسا. اون یک شنبه صبح، یک شنبه شب، چهارشنبه شب تمام وقتش رو تو کلیسا میگذروند. یعنی دقیقاً زمانی که تمام همسن و سالاش تو تعطیلات بهار و تابستون مشغول پارتی کردن بودن، ارون تو کلیسا مشغول کلاس‌های انجیل بود. متوجه عمق سنتی و مذهبی بودن این خانواده میشین اگر بگم که خود ارون از مادرش خواست تا براش یه خواستگار از همون اعضای کلیسا پیدا کنه و همینطورم شد. خانواده‌اش متوجه شدن که یکی از اعضای کلیسا که اتفاقا از فامیلای دورشونم بود قصد ازدواج داره. بعد از اینکه خانواده ها صحبتاشونو کردن، ارون با اون پسر نامزد کرد. اونا بعد از مدتی آشنایی، زمانی که در مورد آینده و تمام فرزنداشون هم صحبت کرده بودن، روز عقدشون که شد، ارون تو محراب حاضر نشد. اون که یه دختر باکره بود و این نامزد اولین تجربه احساسی و عاطفی اون بود، کم کم احساس کرده بود که به پسرا تمایلی نداره. میشه تصور کرد که پاتریشیا به عنوان یه زن مذهبی مؤمن چقدر شوکه و عصبی بود. تو اون شهر کم جمعیت و فضای بسته، رفتن آبرو جلوی تمام فامیل به خاطر به هم خوردن مراسم به کنار. اون که تو تمام عمرش توی آموزه های دینیش فقط دو جنس زن و مرد رو به رسمیت شناخته بود، چطور میتونست وجود جنس سومی رو پذیرا باشه؟ اونم دخترش. اما پاتریشیا قبل از هر چیزی یه مادر بود. I loved my daughter and of course would always be there for her no matter what happened. ارون از همون نوجوانیش دوست داشت تا وقتی بزرگ شد توی یه آسایشگاه سالمندان به افراد مسن خدمت کنه. اون بعد از تموم کردن درسش موفق شد توی یه آسایشگاه محلی تو شهرشون مشغول به کار بشه. خیلی از شروع کارش تو اون آسایشگاه نمیگذشت که یه پرستار 21 ساله به اسم توری مینیک هم به شیفت شب اضافه شد. توری یه دختر پرشر و شور و با اعتماد به نفس با یه لبخند زیبا بود. ارون با اولین نگاه به توری دلش لرزید. اون داشت تو وجود توری بخش گم شده وجود خودشو میدید. ارون حسابی بیقرار شده بود و احساس میکرد بیشتر از این دیگه طاقت نداره که راز دلشو پیش خودش نگه داره. اما اون یه دختر خجالتی بود. این که بخواد بره جلو بگه سلام، من یه همجنسگرا هستم و از شما خوشم اومده، براش فرقی با سکته نمیکرد. اون از لیست پرستارای شیفت شب شماره تلفن توری رو برداشت و از طرف یه ناشناس بهش پیام داد. اون نوشت سلام، من یه همجنسگرا هستم و خیلی از شما خوشم میاد. میشه خواهش کنم که با هم بریم بیرون؟ توری نه تنها یه دختر خونگرم و بگو بخند بود، بلکه خیلی هم باهوش بود.
اون خیلی خوب نگاه ارون رو به خاطر سپرده بود و فقط چند دقیقه بعد از ارسال این پیام اومد بالا سر ارون و گفت بله. روزای خوش رابطه توری و ارون شروع شد. اونا خارج از محیط کارشون بیشتر با هم تو خونه بیلینر نامزد دختر خاله ارون وقتشون رو میگذروندن. خونه خیلی کوچیک بود، یا بذارین بهتر بگم اتاق خواب نداشت. ارون تلفن رو برداشت و به مامانش زنگ زد. اون از پاتریشیا خواست تا اجازه بده دوستشو با خودش بیاره خونه که کنار هم زندگی کنن. کاملا قابل حدسه که نظر مادرش در این مورد چی میتونست باشه. اون خیلی محکم با انجام چنین کاری مخالفت کرد. اما بعد از اینکه ارون کلی جنجال را انداخت و پاتریشیا را تهدید کرد که از اون خونه میره، مادرش بالاخره رضایت داد. حالا دیگه ارون و توری سقف خودشونو داشتن. پاتریشیا زیرزمین خونه رو برای بچه ها آماده کرد و اجازه داد که اونجا زندگی کنن. اون با خودش فکر میکرد که درسته که دلم راضی نیست، اما دست کم خیالم راحته که اونا جلوی چشممن. هنوز 2-3 ماه بیشتر از این رابطه نگذشته بود که ارون حلقه خرید و از توری خواستگاری کرد. فکر میکنید توری 21 ساله تو جواب چی گفت؟ بله. اون گفت بله. اما واقعا نمیدونست داره چی کار میکنه. بد نیست که این رابطه رو از زاویه دید توری هم ببینیم. اینکه چی شد که اون اصلا وارد چنین رابطه‌ای شد و الانم اینجا تو بغل ارون خوابیده. درست 1-2 روز قبل از اینکه ارون توری رو ببینه و بهش پیشنهاد بده، توری با نامزدش کودی بعد از 3 سال به هم زده بودن. کودی یه پسر 24 ساله بود که از دوران مهد کودک با توری بزرگ شده بودن. تا بچه بودن که بچه بودن. وقتی هم که فهمیدن دختر چیه پسر چیه، وارد یه رابطه بزرگسال شدن و از اون روز تا حالا هی به هم میزنن و دوباره آشتی میکنن. این آن و آف شدن ها تبدیل به بخشی از رابطهشون شده بود، طوری که واقعا اونا رابطه رو اینطور درک کرده بودن. پس توری لزبیان نیست. اون فقط از سر هیجانات منفی به هم زدن با نامزد سابقش و ماجراجویی رابطه با یه دختر وارد این رابطه شده بود. واقعا اون از اولش هم نمیفهمید که داره چی کار میکنه، یا دست کم به همه چیز به شکل یه بازی نگاه میکرد و الان تو موقعیتی قرار گرفته بود که همه چیز شوخی جدی شده بود. اما اون همچنان داشت همینطور با جریان زندگی جلو میرفت و حتی روش نشد به خواستگاری ارون جواب رد بده. به هر حال اونا دیگه نامزد شده بودن. بعد از گذشت مدت زمان خیلی کمی، ابرای سیاهی روی این رابطه سایه انداخت. توری آخر هفته ها بدون ارون به مایرزدیل، جایی که خانواده‌اش و دوستاش زندگی میکردن میرفت. فاصله مایرزدیل با جروم فقط 30 دقیقه بود. ارون یه بار متوجه شد که توری وقت رفتن حلقه‌شو در میاره. ارون به خاطر عشقی که به توری داشت هیچ وقت صداش در نمی اومد. اما هر چقدر سعی میکرد به خودش آرامش بده بازم دلش نگران بود. احساس ارون اشتباه نمیکرد. توری داشت دوباره با کودی قرار میذاشت. کودی یه چیزایی از رابطه لزبیان توری حس کرده بود اما مطمئن نبود. به هر حال اون از توری خواست تا رابطه‌شو با ارون قطع کنه. شرایط داشت برای توری سخت میشد. از یه طرف آتیش یه عشق کهنه شعله‌ور شده بود و از طرف دیگه اون با یه دختر نامزد کرده بود. اگرچه که توری میدونست که بالاخره باید همه چیزو به ارون بگه، اما گفتن این موضوع خیلی براش سخت بود و دائم دست میکرد. صبح روز 25 مارچ 2011 تلفن پاتریشیا زنگ خورد. ارون با یه صدای وحشت زده و لرزون پشت خط بود و گفت مامان به ما حمله شده. پاتریشیا خیلی سریع خودشو به زیر زمین رسوند. اون وقتی پاشو توی زیر زمین گذاشت با صحنه‌ای مواجه شد که اصلاً توقعشو نداشت. Totally naked. She had a sheet or blanket covering the top of her head, blood all over the bed.
Erin had blood all over her, and they weren't sure if it was her blood or whose blood it was. Erin was just crying and saying, "Why did they take her from me? Why did they take her from اون me?" گفت من و توری کنار هم خواب بودیم که یه مردی که نقاب سیاه رو چهرش داشت پنجره رو شکست و وارد خونه شد. A male, and he had a black mask and he had a hammer. And he was saying to Tori, "You're coming with me, you're coming with me." And she was saying, "No, no, no." And Erin said that she was trying to help, to get this man away from اون مرد سعی کرد دست و پای منو ببنده تا بتونه راحت توری رو با خودش ببره، اما ما با هم درگیر شدیم. در نهایت هم اون مرد توری رو کشت و از اونجا فرار کرد. ارون گفت که چهره قاتل رو تا حدی به خاطر داره و میتونه تو پیدا کردنش به پلیس کمک کنه. پلیس خیلی سریع متوجه شد که مشخصاتی که ارون به پلیس داده متعلق به نامزد سابق توری یعنی کودیه. در نتیجه کودی تبدیل به اولین مظنون پرونده شد. کودی دانلسون همون اول قتل توری از روی حسادت و منکر شد و به پلیس گفت که اصلا اون نمیدونسته که رابطه بین توری و ارون یه رابطه عاشقونه است. اون برای پلیسای شاهد معتبر رو کرد. اون گفت دقیقاً همون زمانی که شما میگین توش قتل رخ داده من تو محل کارم و کنار همکاران بودم، که این صحبت بلافاصله از سمت کارفرماش تایید شد. تو قدم بعدی پلیس دوباره به ارون برگشت، کسی که آخرین دقایق زندگی توری کنارش بوده و البته ضلع سوم این مثلث عشقی. به همین خاطر پلیس ارا رو برای یه بازجویی دقیق تر به اداره پلیس آورد. بازجو دوباره از ارون میپرسه که روز حادثه دقیقاً چه اتفاقی افتاد و چی دیدی، و اون دوباره همون داستان قبلی خودشو بدون هیچ تغییری بازگو میکنه. ارون همچنان انگشت اتهام و سمت رقیب عشقی خودش یعنی کودی میگیره و اصرار داره که کار اون بوده. از بازجویی قبل تا الان پلیسا فرصت داشتن تا صحنه جرم رو دقیق تر بررسی کنن و الان دیگه خود صحنه جرم هم حرفایی برای گفتن داره. ارون قبلا گفته بود که یه غریبه شیشه پنجره رو شکسته و وارد خونه شده، در صورتی که بررسی‌های دقیق‌تر صحنه نشون داد که پنجره از داخل شکسته. We're past that point now, okay? There's 3 people in this room and all 3 of us know what happened to Tori, okay? We have all the pieces, we just can't put the puzzle together 100%. در نهایت هم بعد از اینکه بازجوها یکی یکی شواهد بیشتری رو کردن، ارون مجبور به اعتراف شد. مدتی پیش وقتی توری از مایرزدیل برگشت، تصمیم گرفت تا دلو بزنه به دریا و همه چیزو به ارون بگه. اون به ارون گفت از اولم رابطه ما اشتباه بود و بهتره هر چه زودتر از هم جدا بشیم. اون به ارون گفت من تو رو همیشه دوست داشتم و هنوزم دارم، اما الان مدتیه که دارم با کودی قرار میذارم. این جمله جای هیچ بحثی و دیگه برای ارون باقی نذاشت. توری که از گفتن این حرفا معذب شده بود سریع از خونه خارج شد و در و پشت سرش بست. ارون بعد از چند ساعت بلند شد و خودشو جمع جور کرد. اون فکری به سرش زده بود که احساس میکرد قراره بهش آرامش بده. اون به طبقه بالا رفت و از کلکسیون اسلحه پدرش یه مگنوم 357 برداشت. بعدش به بیلی همون نامزد دختر خالش تماس گرفت و طرز جا زدن فشنگ و باز و بسته کردن اسلحه رو از اون پرسید. اونم هر چی که لازم بود و بهش یاد داد. صبح روز 25 مارچ بعد از شیفت کاری، ارون و توری به خونه برگشتن تا استراحت کنن. توری خوابش برده بود اما ارون نه. اون آهسته بلند شد و روی تخت کنار توری نشست. ارون همینطور که داشت اسلحه‌شو نوازش میکرد به صورت توری خیره شده بود و داشت تک تک خاطراتشو مرور میکرد. در طول این 20 دقیقه‌ای که اون کنار توری نشسته بود داشت به این فکر میکرد که آیا بکشمش یا
بذارم بره. در نهایت با خودش گفت که اگه قرار توری برای من نباشه پس نمیذارم برای هیچ کس دیگه هم باشه. بعدش یه قدم به عقب رفت و اسلحه رو به سمت سر توری نشونه گرفت. توری هنوز زنده بود و داشت ناله میکرد. ارون گلوله دوم شلیک کرد. بازم به جایی که باید بخوره نخورد و توری این بار به خرخر افتاد. اینجا بود که ارون یه چکشی که نزدیک تختشون بود و برداشت تا کارش رو تموم کنه. ارون بعد از شلیک اولین گلوله چنان هیجان بهش غالب شده بود که اساساً دیگه نمیدونست داره چی کار میکنه. اون چکشو بالا برد و با تمام وجودش تو صورت توری فرود آورد. صدای خرخر توری با اولین ضربه قطع شد، اما حالا دیگه ارون دست بردار نبود. اون همینطور انقدر چکشو تو صورت توری زد که جمجمش کاملا باز شد. در روز محاکمه ارون به قتل درجه 1 محکوم شد. قتل درجه 1 تو ایالت پنسیلوانیا میتونه مجازات اعدام رو در پی داشته باشه، اما قانونی هست که میگه برای مجازات اعدام باید یکی از 18 عامل تشدید کننده این مجازات رو هم کنار قتل انجام داده باشه. اگه بخوام مثال بزنم، مشهورترین عوامل تشدید کننده این که مثلا ارتکاب قتل همراه با یک جرم دیگه باشه، یا اینکه مقتول پلیس و یا کودک باشه، که هیچ کدوم از این عوامل 18 گانه ارون رو شامل نمیشد. در نتیجه ارون اورت به اتهام قتل درجه 1 به حبس ابد بدون آزادی مشروط محکوم شد. و اما بیلی هم به اتهام توطئه برای قتل به تحمل 45 روز حبس محکوم شد. تریسی فورسون یه مادر مجرد 35 ساله اهل اوگلاتروپ کاونتی ایالت جورجیا بود. اون اولین معاون کلانتری زن شهرشون بود که به شدت کارشو دوست داشت. نمیشه زن بود و جزو اولینا توی کار بود و مشکلی نداشت. اول از همه اون به نابرابر بودن دستمزد زن و مرد تو اداره پلیس اعتراض داشت که اینو خلاف عدالت میدونست. و البته مشکل جدی تری که جلوتر در موردش حرف میزنیم. اون مدتی بود که با یه پدر مجرد 38 ساله به اسم داگ بنتون وارد یه رابطه شده بود. داگ یه جوشکار حرفه‌ای و یه بدنساز آماتور بود که اتفاقاً آشنایی اونا هم برمیگرده به حدود 1 سال پیش تو باشگاه بدنسازی، وقتی که توی باشگاه با هم تمرین میکردن و در مورد علاقه هاشون با هم حرف میزدن. این آشنایی بعد از 1 سال به یه رابطه خصوصی و عاشقونه تغییر رنگ داد. اونا به طرز عجیبی علاقه های مشترکی داشتن. شاید شما هم بعد از شنیدنشون بگین که اگه تمام سیاره رو دوباره سیر کنیم بازم این دوتا برای هم ساخته شدن. از علاقه تریسی به شغلش که بگذریم، اون به بدنسازی، موتور سواری، شکار و ماهیگیری علاقه‌مند بود. اصلا بذارید اونو توی یه جمله تعریف کنم. اون یه زن بود که پرت شده بود تو دنیای مردا. مثل تمام روابط همه چیز اولش خوب بود. داگ و تریسی خوشبخت ترینای روی زمین بودن. داگ از اون مردای برونگرا و اجتماعی بود. کمی که از رابطه گذشت، شرایط کم کم تغییر کرد. تریسی یه مشکل دردسرساز داشت. اون به شدت حسود بود. نه فقط در مورد زنا، اون در مورد تمام دوستای داگ هم حسودی میکرد. تریسی تمام توجه داگو میخواست. اون دلش میخواست همیشه با داگ تنها باشه و همچین چیزی هممون میدونیم که برای بلند مدت امکان نداره. اولش داگ سعی میکرد با آرامش اونو قانع کنه. اون به تریسی میگفت که اونا دوست منن. تریسی هم در جواب میگفت خب منم زن تو هم. تو ماه فوریه سال 2000 تریسی کارشو رها کرد و ترجیح داد کنار داگ باشه. اون قرار بود که کارهای کامپیوتریشو انجام بده. در مورد علت استعفا و بیرون اومدن تریسی از کلانتری اون میگه همکاراش از واژه‌های جنسی تو محل کار استفاده میکردن و این باعث درگیریشون شده بود. said something about me being a stripper before I ever came to
comments that he had pictures of me with two men that he never produced. تو ماه می همون سال یه روز وقتی داگ تو حیاط خونه مشغول بگو بخند با دوستش بود، تریسی حسود شد و از کوره در رفت. بعدش هم شروع کرد به بد و بیرا گفتن به دوست داگ و از اون خواست تا دور دوستش رو خط بکشه. داگ باید همین اول رابطه مرزبندی ها رو مشخص می‌کرد. وقتی اون بازم از عقیدش نسبت به رابطه با دوستاش دفاع کرد، نقاب از صورت تریسی افتاد و دست به رفتار عجیبی زد. اون شروع کرد به پاک کردن اطلاعات کامپیوتر جلوی چشمای داگ. از گذشته تریسی اطلاعات زیادی در دسترس نیست، اما هرچی که بوده نتیجهش شخصیت جامعه ستیز شده و همونطور که دنبال کننده های کانال بهتر میدونن، دست رد به سینه جامعه ستیز زدن یعنی اعلان جنگ. داگ سریع ورود کرد و اونو از کامپیوتر دور کرد، اما این برای تریسی کافی نبود. اون به سمت حیاط دوید تا به حساب موتور داگ برسه، عزیزترین چیزی که داگ توی دنیا داشت. داگ سریع متوجه شد و تونست مانع بشه، اما دیگه اونم عصبانی شده بود و کار به خشونت فیزیکی کشید. حالا دیگه این جدال داشت وارد مرحله خطرناکی میشد. تریسی عصبانی به سمت ماشینش رفت. داگ هم سریع رفت داخل خونه. اون میدونست که تریسی قصد چه کاری رو داره، برای همین تفنگشو برداشت و اونا توی یه صحنه به خودشون اومدن و دیدن که اسلحه هاشونو به سمت هم نشونه رفتن. نهایتاً تریسی کوتاه اومد و با عصبانیت سوار ماشین شد و اونجا رو ترک کرد. داگ هنوز از یه موضوع خبر نداشت، اینکه تریسی با خشونت غریبه نبود و عادت به کم آوردن نداشت. اون قبلا با چوب بیسبال دوست پسر سابقش رو ناکار کرده بود. انگار که عشق برای تریسی معنا و مفهوم دیگه‌ای داشت. اون هیچ وقت یه رابطه رمانتیک رو تجربه نکرده بود. چند روز بعد وقتی که شرایط آروم شد، تریسی با داگ تماس گرفت. اون به داگ گفت که باید همدیگر رو ببینن و با هم حرف بزنن. داگ که چهره تریسی رو وقت عصبانیت دیده بود، به اون گفت که همه چیز بینشون تموم شده و بهتره که با شرایط کنار بیاد. اون یه بار دیگه دست رد به سینه تریسی زد، بنزینی که روی آتیش ریخته شد. صبح روز بعد تریسی به فروشگاه برای خرید رفت. اون چند تا کیسه سیمان خرید، ظرف غذای دامداری خرید و پرده حموم. اینجا باید از خودمون بپرسیم چی تو کله تریسی میگذره؟ با اینا چی کار میشه کرد؟ پرده حموم؟ 4 ژوئن سال 2000 آخرای شب بود که داگ خسته روی کاناپه دراز کشیده بود که تریسی خیلی آروم وارد خونه اون شد. اون آروم آروم بالای سر داگ اومد. تریسی تفنگ رایفل کالیبر 22 دستش بود. اون خیلی آهسته تفنگ رو سر داگ نشونه گرفت و قبل از اینکه بخواد نفس بعدی رو بکشه، ماشه رو کشید. داگ هنوز زنده بود. گلوله جمجمه رو خرد کرده بود و از کنار مغزش رد شده بود. خون همه جا رو برداشته بود. تریسی چاقوی شکارش از پهلوی لباسش در آورد و همینطور که دندوناش رو روی هم فشار میداد، پشت سر هم اونو توی بدن داگ فرو میکرد. پشت سر هم. حالا وقت مرحله بعدی نقشش بود. اون پرده حمومی که خریده بود و آورد، کنار کاناپه پهن کرد، داگ رو روی اون انداخت و کشون هر طور که بود جسد و تا ماشین برد. بعدش داگو توی ظرف غذای دامی که پشت وانت بود گذاشت و شروع کرد یکی یکی بسته های سیمان رو روی داگ خالی کرد. در آخرم شلنگ و آورد و شیر آب و باز کرد تا روی سیمان بریزه. تریسی با دستکشای لاتکسی که دستش کرده بود سطح سیمان رو تا جای ممکن صاف کرد و تا زمانی که سیمان بخواد خودشو بگیره رفت توی خونه تا مرحله بعدی نقشش رو پیاده کنه. خون تمام کاناپه و سطح زمین رو برداشته بود. اون اولش قرار بود تا اونجا رو تمیز کنه، اما وقتی دید نمیشه برنامه‌شو عوض کرد.
تریسی رفت از پشت ماشینش نفت برداشت و تمام قسمت‌های خونه رو برای یه آتش سوزی کامل و بی‌نقص آماده کرد. بعدش هم چند تا شمع وارمه رو روشن کرد و قسمت‌های مختلف خونه گذاشت. اون با این کارش میخواست که چند ساعت بعد از دور شدنش از اون خونه، زمانی که شمع تموم میشن، تازه آتش سوزی شروع بشه. تریسی قبل از طلوع آفتاب جسد داگو که حالا تبدیل به یه تابوت بتونی شده بود، کیلومترها دور از خونش وسط یه مزرعه انداخت پایین. و در آخر قسمت نهایی نقشه، اون باید برای ناپدید شدن داگ یه فکری میکرد. به همین خاطر اون یه نامه برای دوستش نوشت و به شیشه ماشین داگ چسبوند. بعدش ماشین رو جلو در خونه دوستش رها کرد و رفت. چند روز بعد صاحب مزرعه زمانی که داشت به مزرعه سر میزد، این جعبه بتونی توجهش رو جلب کرد. اون وقتی جلو رفت تا ببینه که موضوع از چه قراره، متوجه بوی بدی شد که از این بلوک سیمانی تو صورتش خورد. اون سریعاً با پلیس تماس گرفت و موضوع رو گزارش کرد. وقتی پلیس از راه رسید، اونا با کمک هم تونستن این بلاک بتونی رو با پتک تخریب کنن. بعد از خرد شدن این سیمان، اونا با صحنه هولناکی روبرو شدن. دسته یه جسد که با کوچکترین فشاری بافت اون از هم جدا می شد. پلیس با یه پرسجوی ساده تو این شهر کوچیک خیلی سریع متوجه شد که این جسد متعلق به دایه که چند روز یه خبری ازش نیست. اونا بلافاصله به خونه دای رفتن تا تحقیق و از اونجا شروع کنن. بوی نفت سفید از چارچوب درب مشام می رسید. اونا وقتی وارد خونه شدن متوجه عمق فاجعه شدن. بله، خونه نسوخته بود. بعد از رفتن تریسی شمع به آخر رسیدن، اما فلز ته وارمر مانع شعله‌ور شدن نفت شده بود. پلیس تو مرحله بعد باید میفهمید که این جنایت وحشتناک کار چه کسی میتونه باشه. بعد از کالبد چکافی، پزشکی قانونی علت مرگ داگ و شلیک گلوله از تفنگ رایفل کالیبر 22 از پشت سر و ضربات متعدد چاقو به پایین تنه اون، یعنی کمر، باسن، کشاله رون و آلت تناسلی گزارش کرد. لازمه تو پرانتز عرض کنم حمله به آلت تناسلی معمولاً برای تحقیر کردن جنسیت اتفاق میفته که این رفتار معمولاً از جنس مخالف سر میزنه. این جسد داشت فریاد میزد که هنگام قتل قاتل با نهایت خشونت و تنفر این جنایت رو مرتکب شده. طی تحقیقات پلیس با هر کدوم از دوستا و همسایه های داگ در این مورد صحبت میکرد، همشون به اتفاق از یه نفر اسم بردن: تریسی فورتسون. اونا به پلیس گفتن که بارها شاهد مشاجره و برخورد فیزیکی تریسی و داگ بودن. پلیس بعد از شنیدن شهادت همسایه ها بدون معطلی به خونه تریسی رفت و اونو به اتهام قتل درجه 1 بازداشت کرد. در کمال تعجب با وجود تمام این مدارک و شواهد، تریسی خودشو بیگناه اعلام کرد. تریسی میگه که برام پاپوش درست کردن. اون میگه از اون روزی که صدای همکارامو تو کلانتری ضبط کردم و ازشون شکایت کردم، اونا هر روز توی کارم کارشکنی کردن و انقدر به هم فشار آوردن که نهایتاً مجبور شدم از کارم استعفا بدم. حالا دیگه وقتشه که به قسمت چالش برانگیز پرونده ورود کنیم. بخشی از پرونده که بعد از گذشت حدود 24 سال هنوز مورد مناقشه است. ادعای اول: تریسی در مورد حرف و حدیثایی که اطرافیان و همسایه ها راجع به رابطه شون و مشاجره و خشونت بینشون میزدن، اگرچه پذیرفت که مشاجره داشتن، اما اون گفت به اندازه سایر زوجا. We argued just like any other couple, but we never had a physical fight. Never. In the whole course of the time that we dated, we never had a physical fight. اون به هیچ عنوان زیر بار برخورد فیزیکی با داگ نرفت. ادعای دوم: تریسی ادعا داشت که DNA یه مرد غریبه تو خونه داگ کشف شده که واقعا هم همینطور بود. DNA at the crime scene that was that of a male, and it was, it was significant. کارآگاه‌ها موفق شده بودن یه اسلحه رایفل کالیبر 22 همراه کلی فشنگ تو خونه تریسی پیدا کنن
و اگرچه گلوله‌ای که به سر داگ شلیک شده بود از اسلحه رایفل کالیبر 22 بود، اما به طور دقیق هیچ وقت تایید نشد که گلوله شلیک شده دقیقاً از همون اسلحه بوده. کاراگاه‌ها فقط گفتن که این گلوله میتونسته که از اون اسلحه شلیک شده باشه. I really don't see that a person who's guilty of killing someone would leave the gun in the house, would have bullets in the house that would be fired from that particular gun. در ادامه رسید خریدی پیدا شد که نشون میداد تریسی چند کیسه سیمان، ظرف غذای دامداری و پرده حموم خریده بود که تمام اینا به تایید فروشنده فروشگاه هم رسید. در جواب این شاهد تریسی گفت که مدتی قبل این وسایل رو برای مزرعه خودش خریده بود، اما بعد از مدتی از خونش دزدیدن و چون چیز مهمی نبود هیچ وقت اونو گزارش نکرد. اما این وسط ما یه سوال سنگین یه تونی هم داریم، اینکه داگ 120 کیلویی چطور جابجا شده؟ و مهمتر از اون، بلوک سیمانی که 1 تن وزن داشت اون چطور جابجا شده؟ درسته که تریسی یه بدنساز و یه زن قوی بود، اما آخه چقدر؟ کاراگاه‌ها در این مورد گفتن که تریسی از پرده حموم استفاده کرده تا بتونه داگو روی زمین راحت بکشه. بعدش هم پرده انقدر سر هست که با کمی زور بشه جسد رو جابجا کرد. اما موقع تخلیه کردن بلوک سیمانی، اول اون بلوک رو با طناب محکم به درخت بست، بعد با حرکت دادن ماشین بلوک رو از ماشین بیرون کشید. کاراگاه‌ها بعداً متوجه شدن پوسته درختی که نزدیک بلوک بوده کنده شده که این نشون دهنده فشاری بوده که طناب بهش آورده. اما در مورد سوار کردن داگ روی ماشین کسی نظری نداشت. الان تریسی 59 ساله است و تا حالا 2 بار براش دادگاه تجدید نظر تشکیل شده، اما هنوز پشت میله‌های زندانه و ادعا میکنه که بیگناهه. بد نیست بدونیم که اون علاوه بر قتل به جرم آتش زدن خونه هم 10 سال حبس گرفته. اون میگه اگه من علیه همکارام شکایت نکرده بودم الان اون بیرون داشتم زندگیمو میکردم. اما در آخر اولین سوالی که از تریسی همون چند سال پیش ازش شد و دوباره ازش میپرسیم، آیا تو بودی که داگو کشتی؟ No, ma'am, I did not kill that man. I just wanted to give him something to him be able to remember me by in case something was to happen to me. یه مرد اهل فلوریدا فکر میکرد که یه مادر مناسب برای پسر 6 سالش پیدا کرده و البته یه همراه تمام عیار برای باقی زندگیش. اما چیز زیادی از این رابطه نگذشته بود که متوجه شد درست وسط یه قتل خونبار قرار گرفته. سال 2007 فلوریدا. دوین بارنتاین یه پدر مجرد 25 ساله بود که هیچ وقت کسی صورت اونو بدون لبخند به یاد نداره. اون قلب خیلی مهربونی داشت، یه پدر دلسوز برای پسر 6 سالش بوبا. اون یه مرد خوشبخت بود که به ظاهر چیزی توی زندگیش کم نداشت به جز وجود یه زن خوب که بتونه شادی و خوشبختیشو با اون قسمت کنه و همچنین زنی که بتونه برای پسر 6 سالش مادری کنه. تو سال 2007 بود که آرزوی دوین برآورده شد. اون یه روز وقتی به مهد کودک پسرش رفته بود تا اونو به خونه برگردونه، یکی از مربیای مهد نامه ای رو آورد و به دست اون داد. این نامه از طرف یه زن 31 ساله به اسم تاشا فیلدز، یکی دیگه از مربیای مهد بود. خانم فیلدز تو این نامه با یه زبون صمیمی عاشقونه علاقه خودشو به دوین ابراز کرده بود
و از اون خواسته بود تا اگه اونم تمایل داره باهاش تماس بگیره. تاشا یه زن خوشگل و خوش سرزبون بود که خیلی با اطرافیان و بچه ها مهربون بود. دوین با تاشا تماس گرفت و تو همون تماس اول تاشا طوری رفتار کرد که انگار سال هاست که اونا همدیگر رو میشناسن و اینطور بود که دوین تاشا رو برای روز بعد به صرف نهار به خونهشون دعوت کرد. توی اولین ملاقات هم همونطور که از تماسشون انتظار میرفت اونا خیلی با هم صمیمی شدن. تاشا با ایفای نقش یه مادر مهربون تونست خودشو به بوبا پسر دوین نزدیک کنه. اون عاشق خونه‌داری، نظافت، پخت و پز و رسیدگی به بچه ها بود و تصمیم داشت تا بعد از ازدواج با دوین تو خونه بمونه و یه محیط گرم و سالم و برای دوین و بچه ها فراهم کنه. یه ماه بعد از اولین ملاقاتشون تاشا به خونه دوین اسباب کشی کرد. همه چیز به ظاهر خوب و عادی به نظر می اومد تا اینکه بعد از گذشت 5 ماه لیزا مادر دوین احساس کرد که توی رفتار تاشا تناقض وجود داره و اینو با پسرش هم در میون گذاشت. اما چون دلیل واضحی برای حرفاش نداشت دوین از اون خواهش کرد تا با نگاه پذیراتری به تاشا نگاه کنه. خب مشکل کجا بود؟ تاشا خیلی وقتا حرفایی میزد که یه جورایی به رفتارش نمیخورد. مثلا اون گفته بود که کارشناسی حقوق کیفری داره. خب دروغ بود. یا اینکه گفته بود پدر بزرگش یه قاضی فدراله که اونم دروغ بود. اما اون انقدر سریع و ماهرانه دروغ میگفت که نمیشد حرف اونو باور نکرد. تاشا یه شخصیت خودشیفته داشت و افراد خودشیفته ماهرترین دروغگوها هستن. اونا معمولاً طوری دروغ میگن که خودشونم بعد از مدتی باور میکنن. به هر حال دوین بعد از مدتی نسبت به بعضی صحبتهای تاشا حساس شد. دوین از روی کامپیوتر وارد حساب کاربری تاشا شد تا به خودش ثابت کنه که داره اشتباه میکنه و کمی دل خودشو آروم کنه. اما به محض ورود به حساب کاربری تاشا متوجه شدی که برای اون با 5 نام خانوادگی مختلف ایمیل اومده. 5 نام خانوادگی مختلف. یعنی چی؟ این یعنی اینکه تاشا تو سن 31 سالگی تا حالا 5 بار ازدواج کرده. 5 بار. بعد از اینکه دوین این موضوع رو فهمید از تاشا بابت این موضوع توضیح خواست. فکر میکنید که چه اتفاقی افتاد؟ تاشا شروع به گریه کردن کرد و از دوین که یه جوون ساده و کم تجربه بود خواست تا درکش کنه و به اون گفت که از اونجا که میترسیده اون از دست بده در این مورد حرفی نزده. دوین چیزی نگفت و سعی کرد تا با موضوع کنار بیاد. این رابطه برای مدت دیگه همچنان ادامه پیدا کرد تا اینکه یه روز تلفن دوین زنگ خورد. پشت خط تاشا بود که با یه حالت مضطرب و عصبی از پشت تلفن فریاد میزد و از دوین کمک میخواست. اون از دوین خواست که هرچه سریعتر خودشو به خونه برسونه تا دوستش مردی به اسم کیت رو که اووردوز کرده بود به بیمارستان برسونه. کیت دوست پسر سابق تاشا بود و دوین به هیچ وجه تا حالا در مورد اون نشنیده بود. چیزی که پیدا بود این بود که تاشا از طریق کیت داشت به دوین خیانت میکرد و دوین تنها نقش مرد خوب و تو زندگی تاشا داشت. بعد از اینکه دوین کیتو به بیمارستان رسوند توی یه فرصت مناسب وقتی با هم تنها شدن تصمیم گرفت تا در مورد تاشا و شرایطی که پیش اومده بود از اون چند تا سوال بپرسه. بعد از اینکه کیت ماجرای ازدواجی تاشا رو گفت اعتراف کرد که تاشا چیزی در مورد رابطه فعلیش نگفته بود و کیت فکر میکرد که اون مجرده و اما اون در ادامه به موضوع هولناکی اشاره کرد. اون به دوین توضیح داد که تاشا تو حال مستی اعتراف کرده که به کمک همسر پنجمش گرگ مورتون همسر چهارمش مردی به اسم میچ کمپ رو به قتل رسونده. دنیا برای لحظه جلوی چشمای دوین تیره و تار شد. اون نمیتونست چیزایی رو که شنیده بود هضم کنه. خیانت، قتل، تاشا، همون زن مهربون و خوش اخلاقی که قرار بود برای همیشه برای بچهش مادری کنه. آخه اون چطور تونسته بود تو تمام این مدت انقدر خوب نقش بازی کنه؟
تاشا فیلدز یه زن خودشیفته بود که مثل تمام خودشیفته ها یاد گرفته بود برای به دست آوردن جایگاه و اون چیزی که دلش میخواد خیلی راحت دروغ بگه. تو رابطه بین دوین و تاشا اوضاع وقتی بدتر شد که بین اونا بحثی در گرفت و توی این جدل تاشا به دوین حمله ور شد و دست اونو کبود کرد. اینجا بود که رابطه بین اونا کاملا به هم خورد و تاشا مجبور شد خونه دوین رو ترک کنه. بعد از تموم شدن این رابطه دوین که هنوز نمیتونست این شرایطی که پیش اومده بود و هضم کنه به سراغ اکانت مای اسپیس تاشا رفت و تونست یه شماره از بستگان کمپ، همون شوهر چهارم تاشا که دوستش گفته بود به قتل رسیده، پیدا کنه. اون با پرسجو متوجه شد که اواخر سال 2004 بود که پدر مادر میچ کمپ ناپدید شدن اونو گزارش کردن و از اون زمان دیگه هیچ خبری از اون نبود. تو اون بره از زمان، از اونجا که میچ کمپ متهم به چند سرقت بود، کارآگاه‌ها احتمال دادن که اون ممکنه خودشو گم و گور کرده باشه. پس خیلی هم جدی و فوری پروندهشو دنبال نکردن. داخل پرانتز لازمه بدونین که میچ کمپ و تاشا سال قبلش یعنی 2003 از هم جدا شده بودن. اونا تا مدت‌ها بعد از جداییشون سر حضانت بچه با هم درگیر بودن و این درگیری تا زمان ناپدید شدن میچ کمپ همچنان ادامه داشت. همچنین چند ماه بعد از همین جدایی بود که تاشا با گرگ مورتون همسر پنجمش آشنا شد. و اما برگردیم به دوین. اون بعد از صحبت با خانواده میچ کمپ وقتی مطمئن شد که اون به صورت ناگهانی ناپدید شده، یعنی اینکه احتمال داره که حرفایی که کیت در مورد قتل اون زده بود حقیقت داشته باشه، تصمیم گرفت تا چیزی رو که تاشا تو حالت مستی به کیت اعتراف کرده بود و با پلیس در میون بذاره. و پلیس هم خیلی سریع به این موضوع ورود کرد و این پرونده رو بعد از گذشت 3 سال به جریان انداخت. تاشا که بلافاصله بعد از جدا شدن از دوین با مردی از آلاباما آشنا شده بود، برای بازجویی به اداره پلیس آورده شد. توی بازجویی اولیه تاشا اعتراف کرد که میچ کمپ و گرگ مورتون همسر پنجمش به قتل رسونده و بعد همونجا توی مزرعه دفنش کرده. اون گفت تو سال 2004 وقتی من با گرگ به مزرعهشون رفته بودیم، میچ کمپ منو تعقیب کرده بود و اونجا بود که اونا با هم درگیر شدن و در آخر میچ به دست گرگ کشته شد. تاشا گفت گرگ بعد از دفن کردن میچ منو بچه‌مو تهدید کرد که اگه چیزی به پلیس بگیم اون ما رو میکشه. تاشا بعدش یک کروکی برای پلیس کشید و گفتش که اگه برن اونجا میتونن جسد میچ رو پیدا کنن. بعد از گذشت مدتی وقتی که پلیسا نتونستن جسد میچ کمپ رو پیدا کنن به تاشا برگشتن. اما این بار تاشا حرفش رو عوض کرد. اون گفت که به خاطر نمیاره که جسد کجاست. تاشا احتمالاً نقشه جدیدی تو سرش بود. اون احساس خطر کرده بود و خیلی خوب میدونست که بدون وجود جسد و وجود مدارک فیزیکی رسما هیچ اتهامی دامنگیرش نخواهد بود. تو این فاصله پلیس به سراغ گرگ مورتون هم رفته بود، اما اون از همه چیز اعلام بی اطلاعی کرده بود و تو این زمینه هم دست پلیس خالی بود. کارآگاه‌ها میدونستن که با فشار آوردن به تاشا احتمالاً میتونن یه سرنخی به دست بیارن. برای همین بود که اونا دوباره به سراغ تاشا رفتن. اونا بالاخره تونستن محل دفن جسد میچ کمپ رو از زبون اون بیرون بکشن. 3 سال بعد از ناپدید شدن میچ بالاخره جسد اون تو مزرعه گرگ مورتون کشف شد. بعد از کشف جسد پلیس بلافاصله تاشا و گرگ رو به اتهام قتل میچ کمپ دستگیر کرد. بعد از دستگیری این بار تاشا داستان خودشو اینطور تعریف کرد. اون گفت که مدتی بود با میچ کمپ همسر سابقش دوباره وارد رابطه شده بود و زمانی که گرگ مورتون متوجه این موضوع شد حسود شد و تصمیم گرفت تا اونو به قتل برسونه. اون همچنین اعتراف کرد که زمان قتل تو محل حاضر بوده و شاهد بوده که چطور گرگ میچ رو کشته. تو جلسه اول بازجویی در تمام طول این اعترافات گرگ توی یه اتاق دیگه ساکت بود و حرفی نمیزد. اما در جلسه دوم بازجویی وقتی گرگ متوجه شد که تاشا چنین اعترافاتی رو علیه اون مطرح کرده و قتل رو تماما به گردن اون انداخته، اونم شروع به حرف زدن کرد. اون به پلیسا گفت تاشا یه روز اومد خونه و گفت که میچ کمپ به اون و دختر کوچیکش تجاوز کرده. بعد از شنیدن این خبر من به شدت عصبانی شدم و از تاشا خواستم تا با یه ترفند یه جوری اونو به مزرعه بکشونه.
و زمانی که اون به مزرعه اومد با 5 گلوله به زندگیش خاتمه دادم. اون در جزئیات این قتل گفت وقتی میچ به مزرعه رسید و از ماشین پیاده شد، من با اسلحه به سمتش رفتم و قبل از اینکه اون حرفی بزنه با 4 گلوله به سینه‌اش شلیک کردم. همچنین اون گفت زمان شلیک تاشا کنار من ایستاده بود و حتی برای شلیک پنجم اون بود که منو تحریک کرد. اون یه تف رو بدن نیمه جون میچ انداخت و فریاد زد کار این عوضی رو تموم کن. نهایتاً طی چند جلسه دادگاهی که تو سال 2010 تشکیل شد، تاشا فیلز به اتهام قتل درجه 1 به حبس ابد بدون آزادی مشروط محکوم شد. اما گرگ مورتون که شاید تنها گناهی که در این میون داشت علاقش به تاشا و تعصب و غیرت لحظه‌ایش بود، اما به هر حال اون بود که ماشه رو چکونده بود و شلیک به دست اون انجام شده بود. بنابراین گرگ مورتون هم به اتهام همدستی در ارتکاب قتل به تحمل 19 سال حبس محکوم شد. دوون برنتاین، مردی که با کنجکاویش باعث شده بود تا این پرونده دوباره به جریان بیفته، گفت من خیلی شانس آوردم، چون ممکن بود الان یا جای میچ کمپ زیر خاک دفن شده بودم یا مثل گرگ مورتون پشت میله های زندان بودم.